اگه دوست داری یک کانال در حوزه ریاکت داشته باشی و نمیدونی چجوری باید از کپی رایتش در امان بمونی، این ویدیو مخصوص تو این ویدیو در مورد فیر یوز و اینکه چجوری میتونیم از محتوای دیگران تحت عنوان استفاده منصفانه استفاده کنیم توضیح دادم. حتما این ویدیو رو تا آخر ببین. سلام بچه‌ها، چطورین؟ اسم من دانیاله و اینجا دانوزه که خیلی خوش اومدیم به ویدیو جدید. امروز اومدیم با بررسی اینکه چجوری میتونیم از قانون فیر یوز استفاده کنیم و ویدیوهامون رو جوری آپلود کنیم که کپی رایت نگیره و اگه می‌خوایم ریاکت کنیم و ویدیویی استفاده کنیم توش دیگه کپی رایت نگیریم و خیالمون بابت کپی رایت گرفتنش راحت باشه. اول اینکه فیر یوز قانونیه که به شما اجازه میده که از محتوای دیگران توی ویدیو خودتون استفاده کنین و کپی رایت نگیرین و یه جوری استفاده جوانمردانه از ویدیو هست. و در این مورد که شما تحت عنوان فیر یوز هستید یا نه، یوتیوب تصمیمی نمیگیره و تمام کارهای قضاییش رو دادگاه انجام میده و یوتیوب هیچ دخالتی توی این موضوع نداره. برای همین اگه مثلا دارید ویدیو یک آمریکایی رو استفاده میکنید توی ویدیوتون، باید بدونید که کارتون باید تحت قوانین آمریکا باشه و اگه اون فرد بخواد از شما شکایت کنه، تحت قوانین آمریکا از شما شکایت میکنه و دادگاه‌های آمریکا میان بررسی میکنن که آیا استفاده فیر یوز شما درست بوده یا نبوده. برای اینکه حالا بدونید ویدیوتون تحت عنوان فیر یوز حساب میشه یا نمیشه، باید این 5 تا موردی که روی تصویر می‌نویسم رو رعایت کنید. اینکه ویدیو شما یا در مورد نقد کردن باشه، یعنی دارید اون ویدیوی طرف رو نقد می‌کنید و ازش به عنوان یک سوژه خبری استفاده می‌کنید در واقع، و سوژه‌ای که باید باشه که بتونید اون ویدیو رو نقد کنید، مثلا نقد فیلم و سریال که خیلی جا دارید می‌بینید استفاده می‌کنن. مورد بعدی تفسیر کردن است، یعنی شما اون ویدیو رو جلوی خودتون قرار دادین یا اون محتوا رو و می‌خواید تفسیرش کنید و یه چیزی بهش اضافه کنید و به مخاطبینتون عرضه کنید. در این صورت میتونه جزء فیر یوز حساب بشه. و مورد بعدی اینه که خبری باشه، یعنی مثلا شما می‌خواید یه خبری در مورد محصول جدید مثلا سامسونگ بدید، یک سری از ویدیوهای خود سامسونگ رو میاد استفاده می‌کنید تحت عنوان فیر یوز و اونجا هم باید سورسش رو بزنید، یعنی بزنید زیرش که این ویدیو مال مثلا کمپانی سامسونگ هست، من آوردمش که فقط خبر بدم بهتون و اینو دارم تحت عنوان ویدیوهای خبری استفاده می‌کنم. مورد بعدی اینه که شما می‌خواید اون ویدیو رو تحلیل کنید و بازم چیزی بهش اضافه کنید. و مورد آخری که مورد پنجم اینه که شما می‌خواید آموزش بدید و برای آموزش دادن از اون ویدیو استفاده کنید. در این صورتی که میتونید تحت عنوان فیر یوز از اون ویدیو استفاده کنید. حالا این 4 تا نکته هم که خود یوتیوب گفته که اگه این 4 تا نکته هم رعایت نکنید ویدیو شما تحت عنوان فیر یوز نیست، این 4 تا نکته هم در نظر داشته باشید که من بازم اونها رو روی تصویر میذارم تا شما بتونید راحت‌تر مطالعهشون کنید. اول اینکه ویدیویی که شما میذارید باید اون محتوای قبلی رو کامل‌تر کنه، یعنی یه چیزی بهش اضافه کنه و صرفا همون ویدیو طرف رو نیاد بذارید توی ویدیوتون استفاده کنید. این مورد حتی اگه کپی رایت هم نگیره، بعداً موقع درآمدزایی اذیتتون میکنه و تحت عنوان ریوز کانتنت کانالتون رد میشه. پس حتما این نکته رو در نظر داشته باشید. موضوع بعدی اینه که بهتره ویدیوتون علمی باشه و کمتر سمت تخیلی رفتن بره. یعنی اگه مثلا شما بیاید در مورد محصولات جدید انویدیا مثلا کارت گرافیکا توضیح بدید، قطعاً کپی رایتی که میگیرید خیلی کمتر است تا اینکه مثلا برید در مورد یه موضوع تخیلی صحبت کنید که مال یه شرکت است، مثلا انیمیشنش رو بخواید استفاده کنید. چون خود یوتیوب هم گفته که ویدیوهای علمی رو من بیشتر بهش بها میدم و حواسم بیشتر به کپی رایت هاشون هست. مورد بعدی اینه که میزان استفاده شما از اون ویدیو باید در کمترین حالت ممکن باشه، یعنی هر چی شما کمتر از اون ویدیو استفاده کنید بهتره. عدد مشخصی وجود نداره که مثلا به شما بگن آقا 5 ثانیه از ویدیو رو استفاده کنی کپی رایت نمیگیری. اصلا اینجوری نیست. من شده که مثلا 3 ثانیه از ویدیو رو استفاده کردم کپی رایت گرفته و مثلا 15 ثانیه از ویدیو استفاده کردم و کپی رایتی نگرفته. تمام اینا بستگی به اون فردی که میخواد به شما کپی رایت بده داره که حالا میخواد کپی رایت بده یا میخواد کپی رایت نده، وگرنه سیستم یوتیوب سریعا شناسایی میکنه که شما چند ثانیه از ویدیو رو استفاده کردید، چند ثانیه از آهنگ رو استفاده کردید و سریعا به اون فرد اطلاع میده. مورد بعدی که مورد چهارم است اینه که استفاده شما نباید باعث ضرر و زیان به اون شرکت بشه. مثلا این شرکت گیم اومده و یه گیمی رو ساخته و روی داستان اون خیلی سرمایه گذاری کرده و شما میاد مثلا یه ویدیو واک ترو یا همین چیزی میذارید و تمام داستان اون بازی رو لو میدین و جای هیجان انگیز اون بازی رو تماما لو میدین و دیگه ارزش خریدی برای دیگران نداره که بخوان برن مثلا بخرن و دوباره استفادهش کنن. اینجا شما به اون شرکت ضرر زدید و تمام داستان رو اسپویل کردید به قولی. برای همین اون شرکت حق داره که به شما کپی رایت بده، چون باعث ضرر رسوندن به اون شرکت گیم شدید. حالا اگه همه این چیزا رو رعایت کنیم بازم میتونیم کپی رایت بگیریم یا نه؟ بله، بازم میتونه به شما کپی رایت بده. این کپی رایت رو تحت عنوان کانتنت آیدی به شما میدن. وقتی این کپی رایت برای شما ارسال میشه میتونید برید وارد بخش کپی رایتتون بشید و دیسپیوت کنید یا اپیل کنید یا به اون طرف شکایت کنید. وقتی که شکایت میکنید شما میتونید بنویسید که من این قوانین رو رعایت کردم و تحت عنوان فیر یوز استفاده کردم و به احتمال 99% اینه که مشکل ویدیو شما رفع میشه و تحت عنوان فیر یوز قبول میشه. برای اینکه بتونید به اون طرف دیسپیوت بدید و بتونید ازش شکایت بکنید کافیه که وارد اون ویدیو بشید که کپی رایت گرفته. وقتی وارد اون ویدیو میشید در قسمت کپی رایتش روی سی دیتیل بزنید که بتونید جزئیات رو ببینید. بعد وارد همچین صفحه میشید. از روی این سه تا نقطه که اکشن ها هستن گزینه دیسپیوت رو انتخاب بکنید.
در این تب به شما میگه که اگه یکی از این موارد زیر دلیل شماست برای دیسپیوت دادن، دلیل شما قانع کننده نیست. این که گفته شما قبول کنید که مثلا من صاحب این اثر هستم و مثلا CD یا DVD و مثلا اون ویدیو یا اون موزیک رو خریدم و دارم استفاده میکنم، این قابل قبول نیست. دلیل بعدی این که من نمیخوام ازش پولی داشته باشم و ازش درآمدی داشته باشم و همینجوری اومدم استفاده کردم. و دلیل سوم اینه که من یه لایسنسی از اون طرفی که مثلا اینو ساخته گرفتم و دارم. و اینو باید قبلا ارائه میکردید. اگه داشتید خب نباید کپی رایت میگرفتید. حالا ما میگیم این سه تا مورد نیست چون تحت عنوان فریوز استفاده کردیم. بازم ادامه میدیم و داخل این تب گزینه فریوز رو انتخاب میکنیم و بازم ادامه میدیم. این قوانین هم اوکی میکنیم و باز ادامه میدیم و در این قسمت باید شما شکایتنامه خودتون رو بنویسید. از اینجا سلکت تایپ رو میزنید تا بتونید تایپتون رو انتخاب کنید. مثلا ویدیوی من ادویکیشنال یعنی آموزشیه. من برای مثلا ویدیو آموزشی ساختمش و نباید به من کپی رایت بدید. اینجا دلایلتون رو مینویسید به انگلیسی و اینکه مثلا مینویسید من تحت عنوان فیروز استفاده کردم، من این قوانین رو رعایت کردم و تحت هیچ عنوانی نمیخواستم که به شما ضرری برسونم. همینا رو مینویسید. این سه تیک هم میزنید و اینجا هم اگه دوست داشتید اسم خودتون رو مینویسید، اسم واقعی خودتون رو. و از اینجا گزینه سابمیت رو میزنید و این شکایت برای اون فرد فرستاده میشه. بازم میگم اینکه شما توی ویدیوتون توی دیسکریپشنتون لینک بذارید یا اینکه اسم صاحب اثر رو بیارید اصلا دلیل نمیشه که شما کپی رایت نگیرید. برای همین همه این موارد رو رعایت کنید، ولی بازم احتمال کپی رایت گرفتن داره که بهتون گفتم چجوری میتونید دیسپیوت بدید و به طرف شکایت کنید. احتمال 99% مشکلتون رفع میشه. خیلی ممنون که تا این لحظه از ویدیو رو دیدین. امیدوارم که این ویدیو برای شما مفید بوده باشه. حتما یه لایک زیر این ویدیو بزنید، باعث دلگرمی منه و حتما یه کامنت برامون زیر بذارید تا هم بدونم شما ویدیو رو دیدید و از ویدیو خوشتون اومده. اگر هم تو کانال سابسکرایب نکردید، خواهش می‌کنم اون پایین دکمه سابسکرایب رو بزنید و اون نوتیفیکیشن یا اون زنگوله بغلش هم فعال کنید. و به عنوان دو تا ویدیو بعدی پیشنهاد میکنم یکی از دو تا ویدیویی که روی صفحه هست رو انتخاب کنی برای دیدن. مرسی که تا این لحظه از ویدیو همراه من بودی. خداحافظ.